هستم، اما فقط هم از حرف مردم. دیروز یه مشتری اومد آخر وقت، بعد یه کاری داشت، منم قانوناً براش توضیح دادم که اون کار اتفاق نمیتونه بیفته. بعد وقتی من اینو بهش گفتم که قانونا نمیتونه این کار رو انجام بده، شروع کرد به سر صدا کردن و داد و بیداد کردن که چرا و اینا. حالا مشتری خوبه، یعنی از این مشتریه که همیشه میاد پیشمون. بعد که یه لحظه رئیسم دید که این سر صداش بلند شده، گفتش که چیه؟ گفتم اینطوریه. گفتش که خب دوباره برای اونم توضیح داد و وقتی دید رئیس براش توضیح داد دیگه آروم شد، که دید مثلا متوجه شد که حالا من الکی نمیگم، واقعا نمیشه انجام بدیم. بعد آروم که شد بهش گفتم ببینید واقعیت اینه که من وقتی میرم توی سازمانی که قانون رو برام توضیح میدن و میگن نمیشه بر طبق قانون، تا حالا نشده خودم اجازه بدم به خودم که بهش بگم چرا قانون نه، چرا قانون اینطوریه، چرا شما اذیت میکنید، چون میدونم قانونه. من نمیدونم چرا شما اینطوری به خودتون اجازه میدید این نوع صحبت رو با من داشته باشید، یا فکر کنید که من میتونم انجام نمیدم، یا فکر کنید که من میتونم قانون رو عوض کنم. من قبول میکنم خیلی راحت، شما چرا قبول نمیکنید؟ اینو بهش گفتم که بهش به خاطر اون رفتار بدی که با من داشت فهمونده باشم اینکه هر جا میرسی صداتو بلند میکنی قشنگ نیست. گذشت. امروز صبح فکر نمی‌کردم اتفاق خاصی بیفته. امروز صبح رئیسم اومد بهم گفتش که آره فلانی دیروز زنگ زده، امروز هم پیام داده که من دیگه با شما کار نمی کنم. دیروزم که زنگ زده گفته آره این خانوم به من پشت چشم نازک کرده و بعد گفته که از هر انگشت منم از هر انگشتم هنر میریزه، فقط خانوم شما نیست. حالا براتون تعریف کنم این قضیه چیه. دیروز که اومد گفت مدرک همسر من نمیدونم منبت کاریه یا نه، من به حالت شوخی کاملا با لبخند شوخی بهش برگشتم گفتم که منم از هر انگشتم هنر میریزه، میخوام ببینم مدرک داره یا نه. گفت آره مدرک داره. گفتم اگه مدرک نداره مشکلی نیستا، اون کاری که میخوایم برایشون انجام بدیم برای شما انجام میدیم، فقط یه دستنوشته از ایشون میگیریم. گفت نه مدرک داره. یعنی همه اینا خوب بود. حالا من مطمئنم همه اینا تا زمانی که کار ایشون اگر میخواست انجام بشه هم اوکی بود، همه اینا شوخی بود و هیچ مشکلی براشون به وجود نمی اومد. فقط صرفاً به خاطر اینکه ایشون اون کاری که میخواستن انجام نشده، همه اینا به تعبیر بد میشده برداشت کرد. دیگه من براشون پشت چشم نازک کردم. حالا پشت چشم نازک کردم منظور چیه؟ من نمیدونم. اصلا به قول همکارم میگفت چجوری میتونی پشت چشم نازک کنی؟ حالا میدونم معنیش چیه، اما من اصلا رفتاری انجام ندادم که بخواد این حرفو بزنن. بعد من تنها حرفی که زدم دقیقاً همون حرف اولش بودش که گفتم مدرک شغلیشون چیه و اون شوخی باشون کردم و بعدم قانون رو براش توضیح دادم. واقعا هم قانونم با سوء تفاهم و سوء تعبیر براش توضیح ندادم، فقط دقیقاً گفتم نمیشه به خاطر اینکه شما همسر ایشون هستید. این دقیقاً نص صریح قانونم همین بود. و میگم مطمئنم اگر ایشون اون کاری که میخواستن قابل انجام بود، اینا همش خوب بود، همش شوخی بود. چه دیگه گذشت و ایشون هم دیگه نمیخواسته با سازمان کار کنه. حالا رئیسم که اومد صبح گفتش که ببین ما باید علاوه بر اینکه سابقه کاریمون میره بالا، اخلاق حرفه‌ای داشته باشیم. آخه کدوم اخلاق حرفه‌ای؟ مثلا چی شده؟ من چی
گفتم به ایشون که به تیریج قباشون برخورده، ضمن اینکه به تیریج قباشون برخورده، ضمن اینکه من دقیقاً گفتم بذار برات توضیح بدم، گفتش که نه میدونم. گفتم نه خب اجازه بده منم توضیح بدم، حتی اگر میخوای مشکلی نداره، من زنگ میزنم ازشون عذرخواهی میکنم به خاطر این سوء تفاهم پیش اومده. گفت نه من نمیخوام تو عذرخواهی کنی. جالبه بچه‌ها، نمیخواد من عذرخواهی کنم اما حرف منم نمیخواد بشنوه. یعنی هنوز پس ذهنش اینه که من یه ایرادی دارم، یه اشکالی دارم، همشم تعبیر میکنه به گذشته. ببین من میدونم تو یه نوع آدمی هستی که یا با دیگران خیلی خوبی یا خیلی بد. بابا آخه این چه تعبیریه؟ تو شاید مثلا میگم با یه مشتری تو اینطوری بودم، حالا چه اتفاقی اون موقع افتاده، چه حرفی زده شده، چه رفتاری بین ما شکل گرفتم، تو تازه نمیدونی. حالا شاید اما در گذشته اینطوری بودم، الان این نیست. الان من با این آقا هیچ مشکلی نداشتم، من فقط همونطور که شما توضیح دادید منم توضیح دادم، اما به خاطر اینکه ایشون دوست صمیمی شمان و ضمن اینکه یه موضوع دیگه بچه‌ها، رئیسم صبح من گفتش که انگار در گذشته که من حالا ایشونو یادم نمیاد، من با این آقا حالا یه صحبتی کردم که این آقا خوشحال نبوده، یعنی مثلا یه زاویه‌ای با من داشته. حالا شاید من میگم اون سری هم در گذشته هم حالا مشکلی بوده. من احساس میکنم ایشون یه کاری و یه سندی رو میخواست از عوض همسرشون امضا کنه و من گفتم نه، اینطور چیزی احساس میکنم یادم میاد. حالا هرچیه به این شکل بوده، این شده برای ایشون زاویه. برگشته به رئیسم گفته آره این خانم با من زاویه داشته از قبل هم. و کارهای غیر قانونی رو میخواید انجام نمیدید میشه زاویه. آخه این چه تفکری شما دارید؟ بعدم که دیگه همکارم هم که مثل موش همه سوراخ‌ها هستن، با اینکه حالا رئیسم سعی کرد ببینه اونا باشن نباشن که نشنون حرفو، اما بودن و شنیدن و تا آخر وقت اداری هم مدام لوسبازیای پشت چش نازک نکنه از این حرفا. کم مونده بود با این پراید تصادف کنم. خیلی جالبه فرعی به اصلی و همچون انگار منی که دارم تو اصلی پیش میرم رانندگی میکنم اینجوری. حالا من نمیدونم دیگه رفتار حرفه‌ای کجاست. باور کنید بچه من از اون به بعد ترسیدم دیگه. هر مشتری میومد سنگین باهاش برخورد میکردم، حتی مشتریایی که خیلی با هم شوخی داریم، خیلی با هم نداریم، خیلی با هم خوبیم، حتی اینطور مشتریایی رو من سعی میکردم خیلی با طمأنینه محترم و اصلا متفاوت شده بود دیگه، مشخص بود. بخاطر اینکه آدم میترسه یه نه بهشون بگی یا یه مثلا کاری که میخوان انجام ندی دوباره تبدیل بشی به یه آدمی که رفتار حرفه‌ای نداری. حالا بازم خدا رو شکر رئیس من یه چند درصد از بقیه رؤسا بهتره، وگرنه تا الان قطعا کلی حرف بهم زده شده بود و کلی زیراب هم زده شده بود. نمیدونم به خدا بعضیا چرا اینطوری هم، وقتی نه میشنون، یه بار دیگه هم بهتون گفتم، وقتی نه میشنون حاضرن هر ریسمان نازک چنگ بزنن، هر چیزی که احساس میکنن ممکنه بتونه حالا یا اون چیزی که اونا میخوان رو به دست بیارن یا بتونه یه مقداری از اون آلام و دردهاشون کم کنه، حتی اگر به قیمت زیراب زدن، به قیمت اذیت کردن، به قیمت دروغ گفتن و بهتان زدن به کسی بخواد اتفاق بیفته. یعنی به هر قیمتی حاضرن این کار رو انجام بدن، به هر قیمتی حاضرن زیراب بزنن، بی احترامی کنن، الکی دروغ بگن. نمیدونم چرا اینقدر مردم عوضن. حالا البته اولش برگشت گفتش که این آقا
یه دوره خیلی کمی از ما دور شده بوده به خاطر زن اولشو که طلاق داده، زن دومشو که میخواسته بگیره. این دوره با ما اصلا کار نمیکرده چون حساباش مسدود بوده، زن اولش حساباشو مسدود کرده بوده. خدا حسابی از همون اول صبح قشنگ حال و روزمو قهوه‌ای کرد. بعدم یه مشتریم آخر روز اومد، یه دفعه برگشت گفت تو ایتا تو چک نمی کنی؟ هم پیام رسان داخلی خودمونو. بعد گفتم چطور مگه؟ گفت من هر روز دارم برای تو پیام میزنم. حالا بچه ها من فکر میکنم نزدیک 4 ماه پیش این آدم رو بلاک کردم توی ایتا. بعد هیچی برام نمی‌اومد. یه دفعه برگشت گفت یه پیام بهم بده. وای منو میگی؟ لحظه گفتم وای چقدر زشت میشه، چون ما همیشه هم با این آدم سر و کار داریم، فقط حوصله لوس بازیاشو ندارم. بعد هر روز صبح یه پیام صبح بخیر برام میفرستاد و من نزدیک 1 ماه بود جواب نمیدادم. هر روز صبحم این کارو میکرد و خیلی جالبه مثلا از این سخت کوشی و مقاومت ایشون. حالا اگر مثلا یه نفر خوشگله و خوش قیافه و اینا بود که این کارو نمیکرد، فقط حالا مثلا این آدما حالا مهربونم نیستا، به نظر مثلا شبیه چیزا میاد، شبیه یه ذره شبیه معتاده. حالا نمیدونم واقعا معتاده یا نه، ولی یه ذره شبیه شونه. هرچیه که سریع سرمو به یه کاری گرم کردم و بلند شدم از اونجا رفتم. مثلا دارم میرم یه کاری انجام بدم که دیگه نفهمه من بلاکش کردم، دوباره نخواد که من براش پیام بفرستم. نمیدونم چرا بعضی از آدم ها اینطوریه، از سرم من بیرون نمیره انقدر که اذیت شدم از حرف این آدم، چون واقعا هیچی نگفتم. یعنی این سری دیگه واقعا نه حرفی زدم نه پشت چشی نازک کردم. شایدم از اون بابت که من بهش گفتم شما چرا اعتراض میکنید به قانون، من تا حالا نشده به خودم اجازه بدم به قانون اعتراض کنم، شاید از اون بابت ناراحت شدم. اما اگر از این بابت خب به درک چرا دروغ میگه؟ من دقیقا این موضوع رو گفتم، این موضوع بیومد مطرح میکرد، چون از حرف راست به جایی نمیرسید قطعا مجبور شده دروغش رو بگه که شاید یه چیز دستگیرش بشه، یه منفعتی شاید بتونه دست پیدا کنه.